داشتم فکر میکردم که مسئله همین درس روح القدس تموم بشه، ولی انگار خود روح القدس گفت خوب یه مقداری تمرینی و چی میگن یه مقداری ممکنه هنوز برای ایزان مبهم باشه، شاید تمرین نتونن واقعا یاد گرفتن، اما چجوری اونو به کار ببرن یه ذره بیشتر، یه مقدار بیشتر توضیح بده. به هر حال روح القدس که خیلی واقعا داستانش مفصل خداونده و که ما انسان‌های خاکی میتونیم واقعا اون خدا رو کاملا درک بکنیم، اما قسمت‌هایی که از طبق خود کلام خداوند گفته ما بیشتر میتونیم مسائل رو باز بکنیم. بیشتر دفعات پیش صحبت کردیم در مورد اینکه چجوری با خداوند روح القدس مشارکت داشته باشیم در درون خودمون و اینکه به هر حال فکر و اراده خداوند بدونیم چی هست. ولی امروز میخوام اشاره به این بکنم که قبل از اینکه ما هر کدوم ما به دنیا بیایم، خداوند برای تک تک ما برنامه مخصوصی داشته. کلام خدا یه گوشه شو در افسسیان فصل 2 آیه 10 میگه زیرا ما مصنوع دست او هستیم و خدا ما را در مسیح عیسی از نو آفریده است تا آن کارهای نیکویی را که او قبلا برای ما مقدر فرمود که انجام دهیم را به جا آوریم. پس می‌بینید که خدا از قبل نقشه داشته. حالا این قسمت کار یه چیزه، اما واقعا کارهای نیکو، یعنی زندگی خوب و چیزی که اراده خدا برای زندگی ما چی هست، اونو واقعا خداوند از قبل از که ما به دنیا بیایم این نقشه رو برای ما داشته. اما یه چیزی که هست، شریر هم برای ما نقشه داره که دائما مشغوله که ما رو گمراه کنه، از مسیرمون خارج کنه، ما رو به شک و دودلی بندازه. خلاصه وقتی یه کاری میخوایم انجام بدیم هی بگه آیا از خدا هست. به هر حال این کارها نقشه او هست که همیشه اونم مشغوله. از اولین کاری که ما باید بکنیم اینی که برگردیم ببینیم که آیا واقعا بر هر تصمیم زندگیمون یا هر اتفاقی آیا اون آرامش در درون ما هست. در کولوسیان 3:15 میگه آرامشی که مسیح به شما میبخشد قاضی وجدان شما باشد، چون خدا شما را به عنوان اعضای یک بدن به این آرامش خوانده است و شما باید سپاسگزار باشید. پس اینی که خیلی مهمه که ما همیشه اجازه بدیم که اول از همه که همونجور قبلا گفتیم کلام خدا در دل ما جا داشته باشه، اون کلام بدونیم. و وقتی که این آرامش میبینیم که به خودمون وقتی برمیگردیم و میبینیم آرامشی که باید باشه اون از دست دادیم دیگه نداریم، باید یه لحظه صبر کنیم، مکث کنیم و بگیم چی شده و فکر نکنیم که با صبر کردن چیزی رو از دست میدیم. یعنی بعضی وقتا همه هی دنبال این میگردیم که مثلا بریم کلامی رو از یه نفر نبوتی بشنویم، از این میپرسیم، از اون میپرسیم و شاید هم واقعا کلام درست از کسی نتونیم بگیریم، در پایان کار ممکنه بیشتر سردرگم بشیم. اگه برای چیزی آرامش نداریم اصلا اون کار رو انجام ندیم. حالا آیا این آرامش، حالا برای توضیح میدم دو نوعش هست. یه آرامش هست که فکریه و یه آرامشی هست آرامش روحیه. بعضی وقتا فکر ممکنه آرامش نداشته باشه، خیلی شلوغ خلوغ باشه، اما روح بسیار، وقتی برمیگردیم به اون مسئله میبینیم روح بسیار آرامش داره و پس میبینیم که این دوتا با هم دیگه فرقایی دارن. در آرامش روحی حتما ما میدونیم حتی اگه هر چیزی هم که الان به نظر بیاد اما پایان تحت فشار هستیم که کاری رو انجام بدیم، حتما صبر کنید. اگر سردرگمی ازتون بیرون نمیره، نمیدونید دقیقاً و یا اینکه ترسی دارین، اون کار انجام ندید. و چی میگم، بعضی وقتا مردم میگن اینجا شورتکات، هی سعی نکنید از یه راه بیراهه یا یه راهی که سریع‌تره انجام بدید اون کارو که خیلی نزدیکترین هست، فکر کنید مثلا این بهترینه. همچنین اگه در اون کاری که میخوان انجام بدین برکتی دراش نیست یا اینکه باید چیزی رو قرار از دست بدین، اون هم از خدا نیست، چون کار خداوند همیشه با برکت همراهه. البته من اینها یه توضیحات مختلفی داره. چرا ممکن آدم برای خداوند خونه زندگیش بفروشه و بره و مثلا بره خدا رو خدمت، اینا رو نمیگم، ولی مثلا اینکه میخواد یک سرمایه گذاری کنه، یه کاری بکنه، یه تصمیم بگیره، اگه توش ضررهای زیادیه، این از خدا نیست، چون اون شریری که اومده بدوزه بگوشه نابود کنه. بعضی وقتا صبر کردن آسون نیست، اما اگر از خدا باشه بقیه هم که وقتی که دعا میکنیم بقیه هم اون چیز رو تایید میکنن. در اشعیا نبی 52:12 میگه زیرا به تجیل بیرون نخواهد رفت و گریزان روانه نخواهد شد، چون که یهوه پیش روی شما خواهد خرامید و خدای اسرائیل ساقه شما خواهد بود.
پس عجله نکنیم و بذاریم آرامش خداوند بیاد. خداوند هیچ وقت ما رو تحت فشار قرار نمیده و هم چی بگم که و همچنین که این نقشه هاشو یه دفعه همه نقشه هاشو یه دفعه به ما نمیده. در اشعیا نبی بازم 28 10 تا 12 میگه زیرا حکم بر حکم و حکم بر حکم، قانون بر قانون و قانون بر قانون و اینجا اندکی و آنجا اندکی خواهد بود. و بعد میگه زیرا با لب‌های الکن و زبان غریب با این قوم تکلم خواهم نمود و به ایشان گفت راحت این است. پس خسته شدگان را راحت دید و آرامی همین است. پس می‌بینیم که خداوند نشون میده این قسمت اینجا نقشه نشون میده، بعد قسمت دیگر رو نشون میده، پس یه دفعه همه چیز رو نمیده. پس اینی که تصمیمات عجله واقعا درست، این تصمیمات عجله که مردم میگن که تو ازدواجه که واقعا چون ممکنه که روابط خراب بشه، آینده خراب بشه، بعداً پشیمون بشن. پس یه چیزی هست که باید آدم صبر کنه تا تایید خداوند رو بگیره. حالا چه چیزایی از شریر هستش؟ وقتی از شریر هست همیشه ترس درش هستش، آرامش درش نیست. میگه همین الان باید انجام بدی، اگه انجام ندی ضرر میکنی، همین الان انجام ندی دستش میدی. همچنین وقتی کاملا ما بر خودمون تو این تصمیم گیری متکی هستیم و نمیریم که از خداوند سوال بکنیم. بعضی وقتا مردم متوجه نیستن در این چیزایی هست که ممکنه خدا اصلا درش نباشه، ولی دشمن میگه الان تصمیم بگیر اگه نمونیم از دست میدی و بعدش هم ممکنه خیلی سختی ها هم باش بیاد. اگه باعث همونجوری گفتیم اگه باعث از دست دادن چیزی میشه، مثل از دست دادن پول و فلان حرفا، سرمایه، اینا از خدا نیست. چیزی که از خداوند هست سریع انجام نمیشه. تشخیص اون بعضی وقتا زمان لازم داره. بعد آرامش فکری، اگه آرامش ما فکری باشه ممکنه یه لحظه خیلی شاد بشیم و فکر بشیم و بعد سریع هم میره. اما آرامشی که از خدا باشه سر جاش میمونه. امروز همین آرامش داریم، هفته دیگه هم همین آرامش داریم، یه ماه دیگه هم همین هست. پس و همچنین اگه با این تصمیم گیری و این کار با ایمان همراه نیست، اونم باز از خدا نیست. چیزی که از خدا نیست همیشه این نفس ماست که راضی میکنه، اما هرگز خدا رو خوشنود نمیکنه. وقتی که از شریر باشه در زمانهایی که ایمان ما ضعیفه و یک تصمیم گیری ها میاد پیش ما که ما در شرایط ضعف روحانی میبینیم تصمیم گیری ها میکنیم که اکثرا این تصمیم گیری ها نتیجهش خوب نیست. اما چیزی که از خداوند هست همیشه وقتی که ما در قوت هستیم، قوت روحانی هستیم، به سراغ ما میاد. پس می‌بینیم که برای همین در زمانهای ضعف روحانی تصمیم گیری نکنیم. برای کسایی هم که زندگی دعایی ندارن خیلی سخت تصمیم گیری، ولی چون هیچ چیزی رو تصمیم گیری رو واقعا نباید بدون دعا انجام بده و همیشه باید توی این موردها باید دعا کرد. پس دعا نقش مهمی داره که ما تشخیص بدیم که آیا این از خود ما بود یا اینکه شخص دیگه یه چیزی گفت ما داریم به اون فکر میکنیم، یا اینکه ممکنه اون اثر گذاشته روی ما، یا اینکه از خدا هستش. که اگه این فکر مال خود ما باشه، قشنگ ما از قبل تصمیم گیری هم کردیم، برنامه ریختیم، 1 2 3 در موردش هم صحبت هم میکنیم و در اون هیچ تاییدی هم ممکن از طرف خدا نباشه. این یه چیز واضحه. اما اگه از طرف خدا باشه، اونه که ما رو قانع میکنه و اگر بهش هم فکر نکنیم دوباره روح القدس میاد و اونو به ما یادآوری میکنه. پس اگه از ما باشه دائمی نیست، آرامش درش نیست. ممکنه یه روز آرامش داشته باشیم، فردا سردرگم و سرگردان باشیم. ممکنه هی تکرار بشه، هی به فکرتون تکرار کنید که بخواید خودتون رو قانع کنید. اما کلام خدا واقعا یه چیز دیگه ای میگه. وقتی در ایوب 33 12 تا 16 رو میخونیم، میگه هان در این امر تو صادق نیستی، من تو را جواب میدهم، زیرا خدا از انسان بزرگتر است. چرا با او معارضه می‌نمایی؟ از این جهت که از همه اعمال خود اطلاع نمی‌دهد، زیرا خدا 1 دفعه تکلم می‌کند بلکه 2 دفعه و انسان ملاحظه نمی‌نماید. در خواب، در رویای شب، چون خواب سنگین بر انسان مستولی می‌شود، حینی که در بستر خود در خواب میباشد، آنگاه گوش‌های انسان را می‌گشاید و تدبیر ایشان را ختم می‌سازد. پس این وقتی خدا سخن میگه همه میشنون. وقتی که ما سخن میگیم فقط خودمون میشنویم. دیگران، یعنی در واقع یه چیزی که از خدا باشه، خدا به ما سخن گفته، ببینیم با چند تا مرد یا زن خدا هم صحبت میکنیم، ببینیم واقعا اون تغییرش رو میگیریم. ولی خداوند در خواب و رویاها هم با ما سخن میگه.
نمیدونم یه عده شاید از شما ایران یک کدن زدایی بشناسین که خیلی واقعا با خدا رابطه نزدیکی داره و خدا اخیراً گفته که واقعا کار جدیدی که من میخوام انجام بدم و اونایی که گوشش نوادارن و اونایی که به هر حال مشتاق هستن شروع خواهم کرد بیشتر در خواب و رویا آیندهشون رو براشون باز خواهم کرد. به هر حال همیشه در گذشته‌ام بوده، در آینده‌ام خواهد بود که خداوند بعضی وقتا هم که ما سرمون شلوغ و بازم صحبت می‌کنیم نمی‌شنویم، خبر خوش اینه که از طریق خواب هم با ما سخن میگه و اون نبوتی هم کرد که یوئیل نبی و بعدش هم پتروس در روز پنتکوست گفت که جوانان و پیران شما خواب‌ها و رویاها خواهند دید. پس می‌بینیم که از طریق خواب هم خدا سخن میگه، ولی منتها باز اونم اگه کلام بدونیم متوجه میشیم چی از خودمونه، چی از خیال پردازی خودمونه، یا اینکه واقعا خود خدا داره از آینده با ما سخن میگه و این خیلی زیباست و خدا بارها با همه ما سخن گفته و باز هم سخن میگه. به هر حال این روح القدس از درون ما به ما کمک میکنه. وقتی ما اول تسالونیکیان 5:18 رو میخونیم میگه برای هر چی که پیش میآید خدا رو شکر کنید، زیرا خدا در مسیح عیسی از شما همین انتظار رو داره. خواست خدا همیشه همینه، یعنی خواست خدا همیشه در مسیح عیسی پنهانه، خارج از عیسی مسیح چیزی نیست. اراده خداوند همیشه ایزا برای ما خوبه. در افسسیان 5:17 ببینیم میگه پس نادان نباشید بلکه بکوشید تا بفهمید که اراده خداوند است. پس میبینیم که اراده خدا همیشه برای ما خوبه، اما این به ما یه مسئولیت هم میده و این وظیفه ما هستش که باید بریم و اون رو پیداش کنیم. پس خیلی وقتا ما به خود ممکنه زحمت ندیم، شاید مثلا به یه چیزای مشخصه مثل شفا، مثل نمیدونم چیزهای مختلف که خداوند خودش در کلام خدا گفته و تایید کرده اون خواستشه، ولی خیلی مسائل هست که گفته نشده و برای همین ما باید بریم بجوییم، همینجوری که گفتیم در دعا میمونیم، صبر میکنیم، انتظار میکشیم و واقعا تنبلی نمیکنیم تا واقعا اراده خداوند در زندگی ما مشخص بشه. پس برای همینه که ما نباید عجله بکنیم. کسی که ایمان داره عجله نمیکنه، صبر میکنه تا خداوند واقعا بهش نشون بده. عبرانیان 5:14 میگه اما قضای قوی برای بزرگسالان و برای کسانی است که قوای ذهنی آنها با تمرین‌های طولانی و پرورش یافته است تا بتوانند نیک و بد را از هم تشخیص دهند. پس میگه ایمانداران بالغ تمرین میکنن. شاید این اولش برای ما سخت باشه، بگیم او این خیلی سخته من بتونم اراده خدا رو متوجه بشم، اما این تمرین میخواد. هرچی بیشتر ما واقعا دنبالش بریم و تمرین کنیم و یواش یواش متوجه میشیم چجوری صدای خدا رو بشنویم، چجوری تمرین کنیم، چجوری واقعا بدون تصمیم گیریمون، بدون که بدونیم خواست اراده خدا چی بود انجام ندیم تا بعدا هم توش پشیمون نباشه. به هر حال مردم ممکنه ما رو تحت فشار قرار بدن، کاری رو که ما واقعا هدایت نشدیم بخوایم به زور انجام بدیم، چرا که مردم دارن ما رو اصرار میکنن. اما کلام خدا در مزامیر بخونیم اگه 119 32 تا 33 میگه در طریق اوامر تو دوان خواهم رفت وقتی که دل مرا وسعت دادی. ای خداوند طریق فرایض خود را به من بیاموز، پس آنها را به آخر نگاه خواهم داشت. می‌بینیم که داوود از خداوند کمک می‌خواد که راهنماییش کنه. وقتی که اراده خداوند رو نمی‌دونیم، یکی از راه‌های دیگه خیلی خوبش اینه که شروع کنیم به زبون‌ها سخن گفتن و این باعث میشه که واقعا خداوند بیشتر راه رو برای ما باز میکنه و ارادهش رو نشون میده. اگه در یه تصمیم گیری مبهمی هستیم و برامون نمیدونیم که واقعا چه کجا کدوم راه رو باید بریم، شروع کنیم واقعا به زبون‌ها دعا کنیم تا اون برای ما روشن و واضح بشه. بعد وقتی که ما به زبون‌ها هم دعا میکنیم خیلی جالبه که بندها و اسارت‌هایی که ممکنه باشه واقعا پاره میشه و بعد از اون آرامی خداوند میاد تا ما بتونیم درست فکر کنیم و بعد اینا رو خداوند هم بکشیم. اگه ما در اشعیا 30:29 هم بخونیم میگه از سرود شب صحبت میکنه. سرودهایی هست که واقعا بعد از دعا با روح میاد. پس میبینیم که 3 مرحله، یعنی در واقع میشه گفت 4 مرحله. اول ما شروع میکنیم در روح به زبانها دعا کردن. بعد میبینیم همیشه برای من اتفاق افتاد وقتی شروع میکنم به زبانها دعا کردن، بعد بعضی مدت این اتفاقا خودش برمیگرده شروع میشه به سرودها به زبانها خودش میشه و بعد از اون واقعا حضور خدا میاد و واقعا ما رو جو رو پر میکنه و بعد اون که دیگه همه چی آروم شد، فکر آروم شد، دل ما آروم شد، اون وقت خداوند با ما سخن میگه. پس اول سعی کنیم به زبونها دعا کنیم و بعد سرود روحانی بخونیم به زبونها و بعد
حضور خدا میاد و بعد از اون خدا با ما سخن میگه و این رو تمرین کنین و این واقعا برای همه ما مفیده. کاری که روح القدس انجام میده، کلام خدا میگه او تسلی دهنده هستش. پس اونی که میاد بعد از اون و به ما میگه باید بکنیم، چیزها رو به یاد ما میندازه، از کلام خدا استفاده میکنه، با ما حرف میزنه، ما رو راهنمایی میکنه، به سوی حقیقت ها ما رو هدایت میکنه. پس خیلی مهمه از امور آینده که در مورد زندگی خودمون هست به ما میگه. هر چی بشنوه از پدر به ما میگه، هر چی که مربوط به امروز ماست، آینده ماست به ما میگه. ما کتاب خیلی مثال ها داریم از کتاب مقدس. پولس رسول دقیقا میدونست که باید به کجا بره، باید کجا نره و بعد کاملا روح القدس به اون میگفت و هر جا که میرفت مؤثر بود. پس ما همیشه دعا کنیم خداوند کمک کن که اراده تو رو من درک بکنم، همه چیز برای من روشن و واضح باشه. واقعا در نام عیسی مسیح همه ما دعا کنیم که این اتفاق برای ما بیفته، چون همه ما شدیداً بهش نیازمندیم. من هم مثل شما شاگردی هستم که هر روز دارم یاد میگیرم و تا آخر عمرمونم اگر یاد بگیریم کافی نیست. به هر حال روح القدس یک رابطه ای داره که ما چجوری بتونیم بشنویم، از پدر بشنویم و چجوری بتونیم تشخیص بدیم. پس ما ببینیم ما به وسیله روحمون از درون ما میتونیم تشخیص بدیم که داره اولا در درون خود ما چه میگذره و خداوند از ما چی میخواد که با زندگی ما چه داره، ما باید چه کار بکنیم. در یوحنا 1:38 میگه کسی که به من ایمان آورد چنان که کلام خدا میفرماید از بطن اون نهرهای آب زنده جاری خواهد شد. خیلی وقتا ما روح القدس یا روح خدا در قلب ماست. در واقع قلب فیزیکی ما نه، ولی قلب درونی ما، جایی که روح القدس اون هست، دل ماست. و خداوند در همین وقت دعا میکنیم، درسته ما بعضی وقت قلب دست برای قلب میزنیم، ولی در واقع کلام خدا میگه در بطن ما، به انگلیسی میگه heart of his belly. در دل ما واقعا روح القدس میتونیم واقعا تشخیص بدیم که روح القدس در اونجاست. و از خیلی وقتا ما از فکر میشنویم، ولی در واقع وقتی میخوایم به صدا خدا گوش بدیم یا بشنویم باید به رجوع کنیم به دل خودمون. پس کاری که ما میتونیم عملی انجام بدیم واقعا چشممون رو ببندیم و بریم به درون خودمون، دل خودمون و واقعا از درون خودمون صدا خدا رو گوش بدیم. حالا وقتی همینجور که در حضور خدا هستیم چشممون رو بستیم، حالا میتونیم چشمان خودمون باز کنیم و با قلب باز و با چشم باز بتونیم به زندگی دعاییمون، روحانیمون ادامه بدیم. پس خدا میخواد که ما با قلب باز زندگی کنیم، با قلبمون نه با فکرمون. پس می‌بینیم همیشه این آرامش خدا با ما هست، اون ما ترک نمی‌کنه، اما یه زمانایی هست ما اون رو ترک می‌کنیم و اون حضور اون که متوجه باید باشیم ترک می‌کنیم. اون موقع است که اون آرامش میره، از دست میدیم. پس می‌بینیم که این پادشاهی خداوند در درون ما هستش و ما هستیم باید از درون ما به خود ما و بعدم به اطراف ما برسه و خداوند باید اون محبت به پدر و محبت به دیگران رو ما باید از درون خودمون، از این چشمه بیاریم بیرون. در این دنیای شلوغ و پلوغی ما هستیم، چگونه ما می‌تونیم حالا با این آرامش خدا زندگی کنیم؟ در غلاطیان 2:20 میگه دیگر من نیستم بلکه مسیح هست که در من زندگی میکنه. پس دیگه خیلی وقتا ما برامون محبت کردن سخت میشه به یکی، پس حالا باید بگیم این من نیستم دیگه که میخوام به اون شخص محبت کنم. پس این مسیحه که از درون من میخواد این کار رو برای من انجام بده و خدا که در درون ما هست میخواد محبت کنه، خدا که در درون ما هست میخواد این کارا رو انجام بده. پس برای کسایی که همیشه نگران هستن، اگر به فکر گوش بدیم همینطوری هم هست، همیشه نگرانی ها هست. اما اگه به درون دل خودمون بریم که جایی که خدا ما رو خلق کرد، جایی که روح خدا در اون هست، واقعا باید اونجا هست که بتونیم آرامش رو دریافت کنیم. داوود میگه من رو جستجو کن ببین درون من ناراستی هست. پس خیلی ممکنه یه چیزایی پیش بیاد برای ما، خدا میخواد که اون دل ما و واقعا اون چیزایی که مانع میشه توی افکاری که ممکنه بعضی فکرهای ما سمی بشه، چیزهایی که توی این دنیا هست، اتفاقاتی که میفته ممکنه احساسات ما رو، فکر ما رو واقعا خراب بکنه، اما چون همیشه این چیزها هست که میشه گناه ها بیان. ولی چیزی که مهمه اینه که
چیزی که درون ما هست. خیلی جالب میگن عصبی که در اونایی که روانشناسی خوندن میگن عصبی که در فکر ما هست با اون عصبی که در دل ما هست کاملا با هم فرق میکنه. ولی اگر ما بتونیم واقعا اون فکر درستش بکنیم با کلام خدا، خیلی راحت میتونه یک هماهنگی زیبایی بین فکر و قلب ما به وجود بیاد که اون زمانی صورت میگیره برای این دوران که افکارمون رو با کلام خدا شستشو بدیم. پس ما حالا چیکار میتونیم این کار انجام بدیم؟ همیشه مشکل اینجایی که ایمانداران به کلام گوش میدن، کلام خدا رو هم دوست دارن، اما دریافت کننده خوبی نیستن، رسیور خوبی نیستن و نمیدونن واقعا چطوری اینو دریافت کنن. همه میدونیم که خداوند دوستمون داره و همه میدونیم که شادی خداوند در ما هستش، اما موقع دریافت کردن این مقداری همه ما مشکل داریم. اول باید در اون خودمون اون آرامش برقرار بشه، بعد اون افکار مختلف دور بشه، بعد چشمامون رو ببندیم در حضور خداوند و بتونیم اون رو در بطن خودمون واقعا احساسش کنیم. همینجور که در اشعیا نبی 54 گفته خداوند میخواد ما اینقدر در اونجا در حضور اون بمونیم، حرف نزنیم و گوش بدیم. یکی از مشکلاتی که ما نمیتونیم واقعا دریافت کنیم اینه که حرف میزنیم وقتی که میریم به حضور خداوند. بارها شده من مثلا دیدم برای کی دارم دعا میکنم اونم داره خودش برای خودش دعا میکنه، من دارم براش دعا میکنم اونم داره به زبونها دعا میکنه. اینجوری کار نمیکنه. شما میخواین یه چیز رو بخورین نمیتونید در این حال هم بخورین همین که حرف بزنین. شما هم اگه میخواین مثل این آب حیات میخواین شما بنوشین، واقعا باید در این لحظه‌ای باید سکوت بکنین و باید دریافت کنن بنوشیم از چشمه آب حیات بنوشیم و اجازه بدیم. نمیتونیم بس وقتی که داریم دریافت میکنیم مینوشیم نمیتونیم دیگه هی افکارمون و حرف و زبانمون هی دائما این ور ور باشه. پس باید در سکوت و آرامش واقعا اون چیزی که از حضور خدا و داره ما میگه ما بتونیم اونو تمرین میخواد، ولی هرچه تمرین بکنیم راحت و راحت تر میشه. آسون ترین کار اینه که میگم دست خودمون رو بر روی دل خودمون قرار بدیم و حضور خداوند رو واقعا بتونیم در دل خودمون احساس بکنیم و ببینیم که چه چیزی بین ما و خداوند از وقتا موانع به وجود میاد. ببینیم خدای این موانع چی هست. خیلی وقتا ما اولش با خداوند رابطه قشنگی داریم ولی یه چیزایی اومده این رابطه نجات از دست نمیدیم، اما این رابطه خراب شده و کلید خیلی مهمیه که ما بتونیم واقعا اون رابطه رو برقرار کنیم. یعنی اون چی که مثلا فرضاً امروز من بدونم که واقعا با یه نفر مشکلی دارم و نبخشیدم همینجوری در فکر من بوده، برم از این فکرم بیام رجوع کنم بیارمش به دل خودم و تصمیم بگیرم واقعا اونو ببخشم، یک جابجایی یک اتفاق فوق‌العاده به وجود میاد. در وقتی من اینو برمی‌دارم میبرم به دل خودم، جایی که بخشش خدا هست و واقعا من اونو میدم به خداوند، به حضور خداوند میسپرم و به جای اون چیکار میکنم؟ خداوند به جای اون میاد جابجایی میکنه، اونو برمی‌داره و به جای اون آرامش خودشو میده. حالا میتونه این یه مثال بود، در هر مورد دیگه‌ای واقعا یه چیزی که خودمونم روح القدس نشون میده چی بین ما دیوار کشیده، چی بین ما رو خراب کرده و هر چه سریعتر آدم میره و میبره چیزی به درون خودش به حضور خداوند و خداوند اونو میگیره و به جای اون چیکار میکنه؟ به طور معجزه‌آسایی اون آرامش خودش رو به ما میده. به هر حال اینا یک لازم به تمرینه، ولی گفتم احساس کردم که اگه من فقط بگم اینا ولی تمرین توش نباشه این به قول من میذاریم کنار رو میریم. اما دعای منه که شما عزیزان امروز بریم اینو تمرین بکنیم، خود منم همینطور واقعا، تا بتونیم یک رابطه خیلی شیرینی بین ما و روح القدس پیش بیاد، تا بدونیم که عجله نکنیم برای هر تصمیم گیریمون، قدم‌ها رو ثبت کنیم، منتظر خدا باشیم، این طریق هم بشنویم و تصمیم‌های درست هم زندگی بگیریم. خدا رو شکر درس امروزمون تموم شد. اگه سوالی هست خوشحال